ساعت 1 بعد از ظهر روز جمعه بود که صدای 2 گلوله توی خیابونای پاریس پیچید. کسی که روی زمین افتاد و به خون غلتید شهریار شفیق، پسر اشرف پهلوی بود. کسی که تو ایران لقب والاگوهر و سمت ناخوده کمی داشت. او رو کمتر از 1 سال بعد از انقلاب تو پاریس ترور کردن. چه کسی ترورش کرد و برای چی؟ قبل از شروع از پایین همین ویدیو عضو کانال ما بشید و با زدن دکمه زنگوله کنارش قبل از همه از ویدیوهای جدیدمون مطلع بشید. اینجا جزیره ابو موسی توی خلیج فارسه. 9 آذر سال 1350. فردی که دست به عینک دودیش برده ناوسروان شهریار شفیقه که همراه با ارتش شاهنشاهی وارد این جزیره شده. شاه بعد از قبول رفراندوم تو بحرین برای جدا شدن از ایران طی توافق با شارجه 3 جزیره ابو موسی، تنب بزرگ و تنب کوچک رو بعد از سالها پس گرفت و شهریار شفیق، پسر دوم اشرف، خواهر دوقلوی شاه، هم کسی بود که سوار بر هاورکرافت معروفش به اونجا اومد. شهریار متولد قاهره بود. 24 اسفند 1323، 1 سال بعد از اینکه اشرف پهلوی با احمد شفیق ازدواج کرد. شفیق کارمند بیمه بود و پسر رئیس دفتر والی مصر. اشرف زمانی که ثریا رو بعد از طلاق با محمد رضا شاه تا مصر بدرقه کرد، با احمد آشنا شده بود و همونجا بهش دل باخته بود. شهریار خیلی زود علاقه خودش رو به نیروی دریایی نشون داد. وقتی تحصیلاتش توی مدرسه رازی تهران تموم شد، یعنی همون مدرسه‌ای که فرح پهلوی هم توش درس خونده بود، به دانشکده نیروی دریایی دارتمورس انگلیس رفت و از اونجا شمشیر افتخار گرفت. سال 1347، یعنی تو 24 سالگی افسر مخابرات ناو خرمشهر شد و بعد دوره خلبانی هاورکرافت کلاس وینچستر رو توی انگلیس گذروند. 1 سال بعدش با 3 فروند از این هاورکرافت به ایران برگشت و با درجه ناوسروانی فرمانده نخستین اسکادران هاورکرافت تو ایران شد. وقتی سال 1350 نیروی دریایی شاهنشاهی هاورکرافت عظیم و جثه کلاس ولینگتون رو از انگلستان خرید، خلبانیش به عهده شهریار شفیق بود. با همین هاورکرافت بود که سربازان ایرانی رو تو جزیره ابو موسی پیاده کرد و بعد با هلیکوپتر به تنب بزرگ رفت تا اوضاع رو اونجا آروم کنه. چون شیخ نشین این جزیره حاضر به انجام توافق نشده و دستور شلیک به نیروهای ایرانی داده بود. ناوسروان شهریار شفیق همراه ناخدا سوم خزعل تونستن از در عقبی پاسگاه نظامی وارد بشن و سربازان شیخ رو دستگیر کنن تا قائله تموم بشه. همراهان شهریار از او به خوبی یاد کردند. گفتن افسری پاکدست، با سواد و توانمند بوده که بین همه نیروهای نظامی محبوبیت زیادی داشته. به خصوص که گفتن خیلی هم خاکی و مردمی بوده. مثلا سرهنگ بهزاد معزی، خلبان سابق هواپیمای سوخترسان بوئینگ، دربارش گفته در زمان سیل اهواز، یعنی 6 بهمن سال 1347، ارتش چند هواپیما رو برای کمک رسانی بسیج کرده و ما بسته‌های غذایی و خرما و برنج و مواد غذایی و پتو رو بار زده و هوایی تو مناطق جنوب ایران توزیع می‌کردیم. شهریار شفیق که فرمانده قسمت هاورکرافت بود هم اونجا به سیل زده ها کمک می‌کرد. شهریار با مردم میجوشید و من از نزدیک می‌دیدم که چقدر با پرسنل صمیمی و دوسته. امکان نداشت کسی از بیرون اون رو ببینه و بفهمه که از خاندان سلطنتیه. نه غروری نه تکبری. پا به پای همه کار میکرد. در همین جریان سیل اهواز کسانی که با او کار میکردن میگفتن شهریار امان همه رو بریده. خودش بیشتر از همه کار میکنه و ما رو هم میکشه دنبال خودش. شهریار میگفت این مردم سیل زده منتظر ما هستن. چند باری شد که به جای 5 کامیون بسته ارسالی از تهران 2-3 کامیون بیشتر به ما نمیرسید. من موضوع رو بهش اطلاع دادم و اون هم نشستی برگزار کرد. فرمانده لشکر شروع کرد به مدح و ستایش که در سایه توجهات اعلیحضرت که ناگهان شهریار حرفش رو قطع کرد و گفت این چیزا رو نمیخواد بگی، بیا پایین. فرمانده لشکر از پشت تریبون اومد و شهریار پرسید وقتی مثلا 5 کامیون جنس از تهران میاد کجا تخلیه میشه؟ فرمانده جواب داد قربان، میارن تو لشکر تحت نظارت خودم، به بسته‌های کوچیک‌تر تقسیم میشه تا به مردم برسونیم. شهریار گفت پس چرا 5 تا کامیونی که از تهران میاد 3 تاش گم میشه؟ فرمانده گفت نه اینطور نیست. شهریار گفت پس چرا تو شهر جلوی مغازه‌ها پر از اجناس صلیب سرخ؟ اینا از کجا به اونجا رفتن؟
فرمانده لشکر رنگش پرید و گفت بررسی میکنیم. شهریار گفت بررسی نمیخواد. از این به بعد 5 کامیون که میاد باید 5 کامیون و حتی بیشتر جنس بیاد. غیر از این باشه شما درجه هاتون رو از دست میدید. از اون به بعد دیدیم که اجناس حتی بیشتر از 5 کامیون به طور منظم میرسه. شهریار شفیق تا درجه ناخدای کمی پیش رفت که انقلاب شد. خاندان سلطنتی قبل از بهمن 57 ایران رو ترک کردن و خیلی از درباریان و مسئولین هم از کشور خارج شدن، اما شهریار تا 30 بهمن 57 یعنی حدود 1 هفته بعد از پیروزی انقلاب هم تو ایران موند. گفتن تو این مدت امید داشته که بتونه نیروی دریایی رو سرپا نگه داره، اما وقتی دیده که نمیشه از ایران میره. شهریار به اقامتگاه مادرش میره، به پاریس تو فرانسه، اما برخیا گفتن همچنان دنبال راهی بوده که بتونه شاه رو برگردونه. نقل شده که چون محبوبیت زیادی بین افسران نیروی دریایی داشته تلاش میکرده تا بتونه اونا رو متحد کنه و حکومت نوپای جمهوری اسلامی رو پایین بیاره. اما صادق خلخالی حاکم شرع دادگاه انقلاب حکم اعدامش رو غیابی صادر کرده بود. اعلام حکم اعدام برای خاندان سلطنتی تو اون روزا چیز عجیبی نبود. مشخص بود که اگه دست انقلابیون به شاه یا یکی از نزدیکانش برسه حتما اونا رو میکشن. ولی اجرای این حکم‌ها عملی نبود. همه از ایران خارج شده بودن و دسترسی بهشون غیر ممکن شده بود. اما انگار بین همه اعضای این خاندان مرگ شهریار شفیق برای انقلابیون خیلی مهم بوده، چون برای ترورش نیروهایی رو به پاریس فرستادن تا کارش رو تموم کنن. غلام حسین مستقیمی تهرانی شخصیه که برای این موضوع انتخاب میشه. اون کار شناسایی و رفت آمد شهریار شفیق توی پاریس رو با کمک اعضای انجمن اسلامی خارج از کشور انجام میده و امور لوجستیک و مالی و اطلاعاتی و ارتباطی رو بین داخل و خارج برای اجرای این طرح سازماندهی میکنه. عبدالله برقعی هم کسیه که برای انجام ترور رای پاریس میشه. روز جمعه 16 آذر 58 ساعت 1 بعد از ظهر که وقتی شهریار شفیق از اقامتگاه مادرش اشرف بیرون میاد، برقعی از موتورسیکلتی پیاده میشه و پشت سرش چند قدمی راه میره. بعد هم کلتش رو بیرون میاره و 2 گلوله به سر و گردن شفیق شلیک میکنه. برقعی وقتی مطمئن میشه شفیق مرده به سرعت سوار موتورسیکلت میشه و فرار میکنه. بعدها روزنامه کیهان و اطلاعات اعلام میکنن که این ترور کار عبدالله برقعی بوده و خلخالی هم توی کتاب خاطراتش مینویسه که دستور اعدام شهریار شفیق رو صادر کرده بود. اما سرنوشت 2 نفری که تو ترور شهریار شفیق دست داشتن. عبدالله برقعی به ایران برمیگرده و با شروع جنگ عراق راهی جبهه ها میشه. 2 فروردین سال 1361 عملیات فتح المبین برای آزادی اطراف شوش و دهلوران کلید میخوره و برقعی هم توی همین عملیات از دنیا میره. اما غلام حسین مستقیمی تهرانی رو وقتی از پاریس برمیگرده برای انجام یه عملیات به لندن میفرستن. روز 27 اردیبهشت سال 1359 مستقیمی تهرانی داخل هتل کوینز گاردن لندن بوده که بمبی توی دستش منفجر میشه و اون رو تکه تکه میکنه. پلیس گفته این بمب دستساز بوده و مستقیمی تهرانی هم با نام جعلی حسین ناصری به عنوان بازرگان وارد لندن شده بوده. ترور شهریار شفیق نه تنها تو زمان خودش بلکه برای امروز هم اقدام عجیبی بوده. این سوال مطرحه که چرا کسی باید بین اون همه آدم مهم از دربار بیاد و پسر اشرف رو بکشه؟ مگه شفیق چقدر قدرت داشته که بتونه کودتایی انجام بده؟ اما نکته عجیبتر تو اسناد به جا مونده از شهریار شفیق اینه که گویا ساواک قبل از انقلاب به اون شک داشته و مدام اونو تحت نظر داشته. درسته که ساواک تقریبا تمام خانواده سلطنتی رو زیر نظر می گرفته، اما به گفته دریا سالار کمال حبیب اللهی آخرین فرمانده نیروی دریایی شاهنشاهی انگار شک ساواک به شهریار شفیق بیشتر از بقیه بوده. حبیب اللهی تعریف کرده که وقتی تقاضای درجه ناخدای کمی شفیق رو از شخص اعلی حضرت کردم، اعلی حضرت درجه رو نداد. او گفته که شهریار شفیق مدتی مظنون بود و حتی فکر می‌کردن ممکنه به عراق فرار کنه. برای همین هم ضد اطلاعات به شدت کنترلش می‌کرد. به قول حبیب اللهی وقتی با اصرار زیاد تونستم از شاه درجه ناخدای کمی برای شفیق بگیرم، می‌دیدم که اعلی حضرت ته دلش زیاد خوشحال نبود. مرسی از اینکه تا این لحظه همراه ما بودید. لطفاً نظراتتون رو پایین همین صفحه با ما به اشتراک بگذارید.
راستی اگه هنوز عضو کانال ما نشدید خوشحال میشیم با عضویتتون از ما و فعالیتامون حمایت کنید.